بینندگان عزیز، ایران بهترین استفاده را برده از داعش. کی فایده کرد؟ عربستان سعودی فایده کرده؟ نه. کی فایده کرده از داعش؟ گرچه این گفته میشه که عربستان سعودی از داعش حمایت میکنه، شاید در سابق حمایت کرده نکرده من نمیدانم، اما کسی که واقعا استفاده کرده از داعش او جمهوری اسلامی ایرانه و نظام بشار اسد. و این عبدالحلیم خدام، اینها که حرف میزنن، اینها کسانی هستند خوب خبر دارن از داخل سوریه و نظام بشار اسد را میشناسن و ارتباط دارن، ژنرال ها را میشناسن، در استخبارات مردم را میشناسن و میدانن که در کشور خودش چی میگذره. کسی که 20 سال 30 سال در رهبری در بالاترین سطح رهبری سوریه باشه، 21 سال معاون رئیس جمهور باشه، اون میدانه در کشورش چی میگذره و او صریح میگوید که این خود نظام ایران هست که داعش را درست کرده. و بینندگان عزیز، این حتی در تحلیلگران غربی این در زمان اونها این کلمات را